آماده ترین سردار چند وقت اخیر، یه جورایی خبرسازترین سردار چند وقت اخیر هم بودی. خیلی دوست داره یه ذره حاشیه دورش باشه سردار، ولی خودش چجوری فکر میکنه؟ اینجوری هست؟ نه، حاشیه بحثش جدا. مثلا یه کار غیرقانونی انجام بدی با میل مردم نباشی میشه حاشیه، ولی چیزی که شما با مربی در میون گذاشتی و نظرش پرسیدی و جواب مثبت از مربی گرفتی، فکر نمی کنم که حاشیه باشه. حاشیه اسمش خیلی بده برای یه بازیکنی بیاد و من هیچ تلاش نکردم که حاشیه دور خودم باشه، ولی خب اسم حاشیه میگم خیلی بده و هیچ دوست نداشتم که من دور و برم حاشیه باشه. حالا دلت واسه تمرین تیم ملی تنگ نشده بود؟ 100%، چون من برای تیم ملیم 5-6 سال دارم زحمت میکشم. به نوع خودم مثلا میتونم بگم که سرباز کشورم بودم و همیشه دوست داشتم برای تیم ملیم خدمت کنم، چون باعث افتخار منه و 100% نه تنها من، همه بازیکن‌ها دوست دارن که برای تیم ملیشون بازی کنن. چه شروع طوفانی داشتی سردار این فصل روسیه، نه فقط گل، پاس گل هم زیاد میدی. خدا رو شکر بعد از جام جهانی درس خیلی بزرگی من یاد گرفتم. میتونم بگم که تونستم فکرم بزنم توی فوتبال. درسته خیلی فشار رو من بود، ولی خب اون چیزی که من میخواستم فوتبال بود و موفقیت خودم و تیمم، که خدا رو شکر همه چیز داره خوب میشه. ششمین فصل حضور تو فوتبال روسیه است و همه منتظر یه انتقال جذاب برای سردارن. تا کی روسیه سردار؟ من سال قبل که آخرین بازیم با کراسنودار بود، من با مربیم حرف زده بودم اونجا و همه چیزمون اوکی بود برای رفتن، ولی من خودم بودم که تصمیم گرفتم که بمونم یک فصل دیگه و خب تصمیمای خیلی شخصی بود که مربیم هم قبول کرد و من تو روسیه موندم، ولی انشالله اگه شرایطم خیلی خوب باشه به زودی منم. سردار فقط 23 سالته، 36 تا بازی ملی انجام دادی و 23 تا گل زدی. روندی که اگه ادامه پیدا کنه واقعا رکوردهای فوتبال ایران رو پشت سر هم میزنی، همه رو به نام خودت ثبت میکنی. عزمت برای ادامه دادنش ولی باید 100% باشه. خودت فکر میکنی اینطور هست؟ عزمت 100% از خیلی‌ها میگن اینطوری به نظر نمیرسه. من تا الان همه سعیامو کردم، حتی توی جام جهانی، حتی توی جام ملت‌ها که دو تا رقابت‌های بسیار دیدنی تونستم که خودم نشون بدم و میخواستم که مردم از عملکرد خودم و بچه‌های دیگه راضی باشن و همینم ادامه میدم. من کاری ندارم که مردم در مورد من چی فکر میکنن. من دوباره میگم من سرباز این کشورم و کاری باید بکنم که افتخار کنم در آینده و به رکورد اصلا من فکر نمی کنم، چون درست من مهاجمم ولی هر چیزی که مربی از من بخواد همون انجام میدم. سردار همه چیزو شفاف کنیم دیگه. سردار آزمون از انتقادات سر بازی جام جهانی ناراحت میشه، از کسایی که به خودش یا خانواده‌اش توهین میکنن ناراحت میشه، از تیم ملی خداحافظی میکنه. الان فکر میکنی اون تصمیمی که اون موقع گرفتی تصمیم درستی بود؟ من میگم من قبل از این که متنی رو بنویسم من با آقای کیروش من هماهنگ کرده بودم، همه چیز رو بهش توضیح دادم و خب من 23 سالمه و وقتی میبینم برای خانوادم توی رستورانی جلوی مادرم و خانوادم فحش خانوادگی میدن، 100% من ناراحت میشم. هر کسی هم جای من بود ناراحت میشه، ولی یه کسایی هستن میتونن این چیزها رو ندیده بگیرن، ولی خب من نمیتونستم. چرا؟ چون اون بیماری که قبلا مادرم من گرفته بود، من میترسیدم دوباره اون اتفاق بیفته و 100% منو نگران میکرد و باید من یه تصمیم میگرفتم که کنار خانواده‌ام باشم، همه چیز آروم کنم و من به خود آقای کیروش گفتم هر موقع کسالت مادرم اوکی شد، من 100 هر موقع بخوای من میام و به نظر من نه، چون اگه یه بار دیگه هم اگه مادر من کسالتی یا چیزی بگیره، من 100% اولویت اولم من مادرمه، چون دار و ندارم همینه و بهش افتخار میکنم. و خود کارلوس کیروش سردار به نظرم بهترین
مهاجم مد نظرشه دیگه، هیچ جوره با این موضوع کنار نمیاد و تو رو راضی میکنه و به تیم ملی برمیگرده. آقای کیروش خیلی به من لطف داشته، نه تنها به من، به کل تیم. من هیچ موقع پشت به تیم ملی نکردم، چون این موضوعی که توی رستوران اینا رخ داد و اون مشکل خانوادگی که پیش اومد قبل از بازی با پرتغال بود و من میتونستم پشت به تیم ملی کنم و بگم که من مشکل الان اینجوری دارم و نمیتونم بیام، ولی من هیچ موقع این کارو نکردم تا لحظه آخر. برگزاری جام جهانی بله، چون من گفتم من اولویت اولم خانواده‌ام، ولی هیچ موقع در طول بازیایی که ما داشتیم انجام میدادیم، مخصوصا قبل از بازی با پرتغال، من پشت به تیم ملی نکردم. حتی به زبونم نیاوردم که یک لحظه انرژی منفی به تیم ملی داده نشه، ولی خب اینو خیلی‌ها نمیدونن چون توی تیم ملی نیستن و از دور دارن قضاوت میکنن. سردار، ما متاسفانه ثابت کردیم دیگه استفاده درست از شبکه‌های اجتماعی رو بلد نیستیم. چه اون کسی که تفریحش فحش دادن به مسی و کافو، حالا مسی، کافو و پایت امثال اینا، چه آدمای شناخته شده‌ای که بی‌موقع از شبکه‌های اجتماعی استفاده میکنن و نگاه اشتباهی دارن بهش. مثلا به عنوان یه فوتبالیست اگه با فحاشی مثلا خود سردار انقدر ناراحت میشه، انقدر باهاش مشکل داره، چرا تو اوج جام جهانی خود سردار درگیر پست و حالا استوری و این چیزا توی فضای مجازی میشد؟ من اون موقع اینستاگرام دست خودم نبود، ادمین داشتم و سر همین موضوع بود که من اینستاگرام گرفتم. خیلی از حواشی سر همین اینستاگرام اومد و نمیدونم الان واقعا چی بگم، چون فضای مجازی متاسفانه جوری شده که فقط فحاشی، نه تنها به خود آدم، به خانواده آدم. خب شما باید خودتون جای ما بذارین و بدونین خودتون تو این شرایط قرار بگیرین و این همه ملت بیان به شما فحش بدن. خب 100% خیلی بد میشه برای آدم. سردار آزمون 23 سالی که از تیم ملی خداحافظی کرده الان برگشته، مثلا به قول یکی از نشریات، مثلا سردار آزمون احیانا چیزی رو فراموش نکردی؟ خب وقتی نشد به من نه فرصت مصاحبه اومد. الان خدا رو شکر الان شما اولین نفری هستین که توی اردو از من مصاحبه میگیرین و اومدن من به تیم ملی هم لحظه آخر بود، روز آخر یعنی، و 100% من از اونایی که از من حمایت کردن، نه تنها توی مصاحبه، توی همون موقع ازشون عذرخواهی کردم از این موضوع و دستشون واقعا درد نکنه. ولی خب کسایی که به خانواده من فحش دادم هیچ موقع من عذرخواهی نمی‌کنم و چون به خانواده من خیلی توهین کردن. ولی خب خیلیای دیگه از سلبریتی‌های عزیز، از دوستای خوب خودم از من حمایت کردن یا اون چیزی که من واقعا با انجام میدادم و انجام ندادم به منطق به من نشون دادن. خب 100% من ازشون عذرخواهی می‌کنم. همونجا هم به خودشون گفتم، چون عذرخواهی آدم کوچیک نمی‌کنه و من افتخار می‌کنم به همچین دوستایی که دارم و من هیچی رو فراموش نمی‌کنم و دلیلی هم نداره که من بیام حتی توی مصاحبه‌ام عذرخواهی کنم. اینو میتونی تو رو در رو هم بگی، رو در رو هم بگی اتفاقا خیلی هم قشنگ‌تر میشه. من عادت ندارم که همه چیزام به توی اینترویوم انجام بدم و حتی عذرخواهیام، چون من هر کسی از من حمایت کرد، از آقای پرستویی توی سینما بگیر که بزرگشونن تا به فوتبالیست از آقای علی دایی، من 100% تو روشون هم گفتم که عذرخواهی میکنم و دستون در نکنه از من حمایت کردید. و با من سوال آخر، راضی هستی از روند آماده سازی تیم ملی برای جام ملت‌ها؟ خب من موقعی که اردو قبلی هم نیامده بودم خب خیلی دنبال میکردم و همیشه دوست داشتم که تیم ملی با تیم‌های خیلی خوب بازی کنن، چون همه فشارات توی آقای کیروش هست و اگه آقای کیروش نبود خیلی از بازی هم انجام نمیشد و این متاسفانه خیلی برای ما بده. وقتی تیمی میگیم که 5 ستاره است باید همه چیزمون اوکی باشه، از بازی دوستانه خوب تا امکانات خیلی خوب و خیلی دوست داشتم که با تیم‌ها خیلی بزرگ بازی کنیم مثل عراق،
تیمای دیگه. ولی خب متاسفانه اینجوری نیست بنا به دلایلی. ولی خب امیدوارم که همه چیز خوب بشه و تیم ملی به اون لولی که میخواد برسه.